بسم اللہ الرحمن الرحیم. لام پیش لو، با زبر با، لبا. دال دو زبردن، لبدن. کاف پیش کو، فا پیش فو، کفو. واو دو زبر ون، کفو ون. را پیش رو، سین پیش سو، رسو. لام دو زبر لن، رسولن. سین پیش سو، را پیش رو، سرو. را دو زبر رن، سرورن. ہا پیش ہو، زا پیش زو، ہزو. واو دو زبر ون، ہزون. لبدن، کفون، رسولن.